شاید در تاریخ بشر کمتر دوره‌ای اتفاق افتاده باشه که جامعه بشری در همه جای عالم به قدر امروز احساس نیاز به یک منجی داشته باشه. امروز بعد از آنی که بشریت مکاتب گوناگون و مسلک‌های گوناگون رو تجربه کرده، از کمونیسم تا دموکراسی غربی تا لیبرال دموکراسی رایج در دنیا، با این همه ادعایی که اینها دارن، بشر بعد از اینکه اینها رو تجربه کرده احساس آسایش نمی‌کنه. میلیاردها انسان در دنیا گرفتار. بعضی ممکنه آسایش داشته باشن، لکن همونها هم آرامش ندارن. بشر دچار نگرانی است، دچار اضطراب است و این پیشرفت‌ها و این تحولات گوناگون نتوانسته است به بشر خوشبختی ببخشد. بشر با این همه پیشرفت‌های علمی حیرت آور که به کلی وضع زندگی رو در جهان تغییر داده، احساس خوشبختی نمی‌کنه. اینها موجب شده است که انسان‌ها احساس خستگی کنند در همه جای دنیا، احساس نیاز به یک دست نجات بخش کنند. اینها احتیاج داره به یک قدرت معنوی، قدرت الهی، دست پرقدرت امام معصوم. او بتوانه این چیزها رو انجام بده